همینجا وسط زندگی فرش رو جمع میکنم. کاری که حالا جمع و جورش کردم باز میکنم، کار میکنم و دیگه تایم نزدیک بعد از ظهر که میشه اینا رو یه ذره میدم تو حاشیه زندگی، فرش رو برمیگردونم و این انگار یه دفعگی یه چیزی این وسط باز میشه مثل یه چمدون بزرگ و بعد تقریبا نیمه بسته میره تا فردا یه کناری. من آوین فرهادیم، متولد اصفهان. تا 10 سال پیش هم اصفهان بودم و اصفهان زندگی میکردم و الانم به هر بهونه‌ای میخوام دوباره برگردم. یکی از چیزای خوبی که خیلی اصفهان داره اینه که خیلی معموله که کسی که اهل نقاشی طراحی تو شهر کار میکنن، هم فضاش هم خیلی هست. بیرون کار میکردیم، خیلی عادت خوبی بود تو من. کم کم من ذره ها فکر میکنم از همون سفرها و تو سفر کار کردن اینا وارد کار من شد. هرچند که مثلا الان فکر میکنم بود انگار تازه اومد رو پیداش کرد. یه خورده که به کارم فکر میکنم میبینم همونه، کوه بکش رودخونه بکش یه درخت. یعنی فقط اون خونه شیروانی، سقف شیروانی و من فقط انگار ندارم. قبل از اینکه بچه بیاد کار کوچیک بودن و فضامون کرمتر بود. همزمان وقتی که 3 سالش بود پسرک من، یه موقعی بودش که داشتم کار میکردم و میومد مثلا وسط کارم مدادو میگرفت و خب کم کم من یاد گرفتم که در پذیرش این وضعیت باشم. کاغذو میذاشتم مقوا، یه دست مداد به اون میدادم، یه دست خودم من کارامو میکردم، اون خطی میکرد و اینا حتی اومد تو کار من. در لحظه حضور داشتن و یه سری چیزایی به کار من اضافه کرد که شاید خودم جسارت اضافه کردنشون نداشتم. رنگو از اونجا دارم، از اون امیدی که یه بچه میاره برای تو و بزرگ کار کردن جرأتش رو از اونجا دارم. حالت مستلزم اینه که یه جای ثابتی تو باشی، بعد اونو رها کنی بری برگردی، ولی من چون جمع میکنم و باز برم میکنم و ضمن اینکه هی دارم کوچیک کوچیک رنگ میسازم، این برام خیلی بهینه تره. انقدر که وضعیت موقته به پالت سرایت کرد، ولی کار من رو میندازه، راضی هم ازش. خب البته این نمیشه درشو گذاشت، خشک نمیشه رنگ، مثلا توصیه میکنه رنگ خوش نمیشه. حیفه. یعنی اگه بخوام بگم که کجا بود که من دیگه فهمیدم که بگیرم دنبال نقاشی و برم جلو، موقعی بود که چند تا بوم بزرگ گرفتم و رو بوم بزرگ کار کردن که هم قد خودت باشه خیلی هیجان انگیزه، چون که یک چالش تن به تن انگار برای تو اتفاق میفته. و اینو سیاه کردم و از توش پورتری خودم رو پاک کردم و در آوردم و اینقدر من احساس خدایی میکردم که و احساس قدرت که واقعا به نتیجه رسیدم که نه، هیچ کاری نمیتونه جای اینو بگیره. ببین اگه بگیم اون منظره که من میکشم به هر حال داره از اون سنت نقاشانه منظره نگاری میاد، یعنی به طور منطقی همه چیز سر جاشه. اما خب من باید یه بلایی سر این بیارم که حرف بزنه و از اون استایل زیبایی که برای خودش گرفته که بگه همه چی خوبه بیاد بیرون.
حفره خیلی فی‌البداهه اومد. کم کم بر من نماد فقدان شد، فرونشست شد، حتی بودن نبودن شد، یه ذره فلسفی شد. البته من موقعی که کار میکنم خیلی به این چیزا فکر نمی کنم، میبینم که تصویر چی میخواد از من. اما بعد هم وقتی که در خود کار میرم عقب یا در خودم، خب میتونم معناهای خیلی زیادی رو کشف بکنم که شاید اینه، شاید اونه. اینجا محرابه. اینجا کنجیه که در واقع من میتونم یه ساعتایی طراحی کنم. گاهی اول روز، گاهی موقعی که احساس نیاز میکنم که باید برگردم به دفتر و یه ذره با خودم خلوت کنم، اینجا میتونم بکنم. اتودا ممکنه یه بر مبنای یک عکس باشه یا بر مبنای اتودی که من تو طبیعت زدم از کارم، یا ممکنه کاملا ذهنی باشه و بعد اون اتفاقایی که اینجا میفته البته لزوما روی بوم نمیاد. ممکنه نقطه شروع باشه و بعد کار اصلی از این کلی فاصله بگیره. در واقع یکم مثل یه زمزمه‌ایه که قبل از کارم منو متمرکز میکنه یا به هم یه کورسوی راهی نشون میده. ممکنه دقیقا اون نشه اما نقطه شروع بهم میده. لزوما قرار نیست فقط همین اتود اینجا بمونه. ممکنه خودش اثر باشه یا کارای کوچیکی باشه که مثلا خودشون کار اصلی منه، برای من خود اثره، ولی خب ممکنه باز توی کار دیگه بیاد. این روز با هم کشید بعد اومد گفت بیا برای ها خونه کشیدن. به نظرم ما خوبه کار کامل کردن، اون دستش نذاشته. اینو یه جایی نتنز رفته بودیم همونجا کار کردن. یا این یه چیز تخیلیه که اگه یه سالن تئاتری وسط کوها باشه چه اتفاق میفته. گاهی یه چیزایی هم مینویسم. اینجا نوشتم نمیتوانم چیزی را مستقیم بکشم، میخواهم اثرش در نقاشیم باشد، مثلا اثری از انسانها. برای همین عاشق جاهای رها شده و متروکه های آدم ها هستم. قصه ها هستند اما آدم ها رفتند و این نسبت من با خودم هم هست. یعنی اگر نمیخواهم انسان را بکشم به این دلیل است که خودم هم انسانم. اگر شترمرغ بودم لابد کشیدن شترمرغ برایم در نقاشی یک چیز مستقیم بود. اما حتی چاله ها و حوض ها دلتنگی و نبودن است برای من. فقدان، هر فقدانی از دلتنگی برای زاینده رو تا دلتنگی برای روزی که خودم هم در این جهان نیستم. خلق و اون لحظه خلق کردن و ساختن و اون جنگی که تو با اثر داری بسیار چیز مثل خود زندگی پر از شوره، انرژی میده، انرژی میگیره، موفق میشی، شکست قشنگ انگار یک جنگجو رفته توی صحنه نبرد و اون نبرده که بهش انگیزه میده. برای من این شکلیه. من کار نکنم مریض میشم. یعنی بعضی وقتا که پول متریال میدم مطمئنم که اینا رو ندم باید پول تراپیست بدم تا اصلا معلومم نیست نتیجه بده یا نده. ولی اگه مثلا فکر کنیم که از نظر اقتصادی هنرمند شدن بچه‌مو دلم نخواد که چنین رنجی رو بکشه، ولی عمیقاً دلم میخواد که بچشه این مزه رو. حالا پول نیست، اون نیست، این نیست، اینا هم همیشه هست دیگه، کارش نمیشه کرد، ولی این میتونه نگهش داره، حالشو خوب کنه، به زندگی برش گردونه. این بر منم همینه.